میچسبه. عمو بله بازم واسلم سر رفته. دوباره وصلت صرف. حالا بذار میام دوباره برای یه شوبت بازی قشنگ انجام میدم. الان برات یه جادو میکنم که کلی کیف کنی. ببین چیه؟ این چجوری هوا معلقه؟ من ساختار میارم. باله. آره چند روزه میچرخه. خب میخوای بدونی این چجوری معلق میشه آرتی؟ ببین ما 2 تا آهن ربا داریم که قطب شمال و جنوب داره. خب کره زمینه. نه عزیزم ولی به کره زمین مربوط میشه. بعدا برات توضیح میدم. وقتی قطبه مخالف هم میچسبه. حالا ما از این چه استفاده کردیم؟ اومدیم ببین زیر هواپیما یه دونه آهن ربا گذاشتیم، این بالا هم چند تا آهن ربا گذاشتیم. بعد این قطبای مخالف هم دیگه رو بگیرن، اینم از پایین با نخ بستیمش. اینه که هواپیمامون اینجوری معلقه. ببین یو خب بچه‌ها اگه خواستین اینو بسازین خیلی راحت 2 تا آهن ربای قوی البته لازم دارین. 3 تا چوب میخوان که یه همچین حالتی درست بکنین. یه آهن ربا رو این بالا بچسبونین، یه نخ این پایین وصل بکنین به زیر هواپیماتون. اینطوری ببینین معلق میشه. آرتی اگه کسی نقشه ساخت این هواپیما رو بخواد باید چیکار کنه؟ باید بره کلمه همه پای کامنت بذاره. همه پای کامنت بذاره. کلمه همه پای کامنت بذاره. همه پا